و حمایت از کانون‌های شورش به جرم جنایت علیه بشریت در قتل عام 67 شدند. آنان در سخنرانی‌های خود از برنامه ده ماده‌ای مریم رجوی برای آینده ایران و از یک ایران آزاد و دموکراتیک و یک جمهوری مبتنی بر جدایی دین و دولت حمایت کردند. خانم لیندا چاوز، مدیر پیشین روابط عمومی کاخ سفید و رئیس مرکز فرصت‌های برابر، در سخنرانی خود در این گرد همایی گفت: از شما متشکرم. بسیار متشکرم. بسیار خوشحالم که شما را در اینجا می‌بینم که نام مناسب مجلس آزادی را دارد. آنچه همه شما و من و مردم آمریکا و مهمتر از آن مردم ایران می‌خواهند آزادی است. اما آزادی به دست نخواهد آمد مگر اینکه تغییر رژیم در تهران صورت گیرد. مدت زیادی است که ما وعده مدراسیون در رژیم ایران را شنیده ایم و اینکه رهبران فعلی رژیم و روحانی مقداری مدراسیون ایجاد خواهند کرد. اما هیچ چیز تغییر نکرده. آنچه اتفاق افتاده رژیمی است که همچنان کشتار انجام می‌دهد، مردم ایران را سرکوب می‌کند. وقتی ما در ماه مارس آزادی زنان را جشن می‌گیریم، مهم است که به یاد داشته باشیم که بیش از نیمی از مردم ایران دارای حقوق برابر نیستند. زنان ایران توسط رژیم روحانی و آخوندها سرکوب می‌شوند. در حالی که مردم ایران در شهرهای سراسر ایران اعتراض می‌کنند و خواستار تغییر شرایط اقتصادی هستند و برای آزادی و برابری زنان و استقلال قوه قضاییه و برابر برای همه تلاش می‌کنند، آنچه ما می‌بینیم این است که تنها در این ماه شخصی که مسئول کشتار نه 300 نه 3000 بلکه 30000 انسان در سال 67 بوده، یعنی ابراهیم رئیسی، به عنوان رئیس قوه قضاییه منصوب شده است. چطور می‌شود که با وجود این جانور وحشی که مردم را کشته آزادی باشد؟ او قاتل افراد از همه سنین است. او قاتل مردان و زنان است. زنان باردار به دست رئیسی اعدام شدند و همچنین افراد کم سن. دختران جوان 15 ساله شکنجه و توسط این هیولا کشته شدند. بنابراین ما باید به این رژیم نه بگوییم. ما باید خواهان آزادی و همه نکاتی باشیم که خانم رجوی به مردم ایران وعده داده است. یعنی انتخابات آزاد، آزادی مطبوعات، جدایی دین از دولت، برابری زن و مرد و استقلال دستگاه قضایی. همه این چیزها ضروری هستند. اما تنها به یمن فعالیت‌های افرادی مثل شما در سراسر شهرهای آمریکا اتفاق خواهند افتاد. این فعالیت‌ها همچنین به عهده مردم ایران است. مایه افتخار من بوده است که با شما طی سالیان طولانی، یعنی از اوایل دهه 1990 کار کنم. وقتی در سازمان ملل فعال بودم، من در کنار شما بودم و لوایح مربوط به شما را حمایت کردم و علیه رژیم وحشتناک حاکم بر ایران صحبت کردم و من مفتخرم که این فعالیت‌ها را انجام دادم و در کنار شما ایستادم و باز هم خوشحالم
که شما را در اینجا در واشنگتن میزبانی می کنم. خانم شیلا جکسون لی نماینده با سابقه کنگره از ایالت تگزاس که در هوای سرد و توأم با برف و باران خودش را به محل تظاهر کنندگان رسانده بود گفت: همه ما معتقدیم که رژیم ایران باید تغییر کند. یکی از نقش خانم رجوی در پیشبرد مقاومت برای آزادی در ایران تجلیل به عمل آورد. راد شرمن نماینده کنگره آمریکا و از اعضای ارشد کمیته امور خارجی مجلس نمایندگان نیز طی پیامی به شرکت کنندگان در تظاهرات واشنگتن به مناسبت روز جهانی زن حمایت و همبستگی خود را با مقاومت و قیام مردم ایران ابراز کرد. آدم ارلی سفیر سابق آمریکا در بحرین و سخنگوی پیشین وزارت خارجه آمریکا از دیگر سخنرانان این برنامه بود که ضمن برشماری کارنامه وحشتناک 40 ساله رژیم آخوندی استمرار قیام در ایران برای سرنگونی رژیم آخوندی را ستود و بر چشمانداز روشن برای تغییر در ایران تاکید کرد. وی گفت که کارزار گسترده شیطانسازی رژیم آخوندی علیه مجاهدین و مقاومت ایران قبل از هر چیز ترس و وحشت آخوندها را از نقش تعیین کننده مقاومت ایران در هدایت و سازماندهی قیام برای سرنگونی این رژیم ضد بشری به نمایش می‌گذارد. وی بر ضرورت به رسمیت شناختن آلترناتیو دموکراتیک شورای ملی مقاومت ایران توسط جامعه جهانی تاکید کرد. در این گردهمایی شماری از نمایندگان انجمنها و تشکل‌های ایرانیان در آمریکا به سخنرانی پرداختند. پس از گردهمایی در میدان فریدام پلازا شرکت کنندگان به راهپیمایی به طرف کاخ سفید پرداختند. Thank you.
Thank you.